سلام دوستان، سوالی مطرح شده که امروز چند تا از پایتخت‌های ایران افتادن خارج مرزهای ایران. ببینید 13 تا از پایتخت‌های ایران شمارش شدن که در اثر تهاجم استعمار در این 2 قرن اخیر و کوچک شدن ایران افتادن اون طرف مرز. فکر کنید مثلا حالا تهران کوچیک بشه، ایران تجزیه بشه و این هم بیفته خارج مرز، یه همچین حالتی. اه، ببینید استعمار انگلیس و در رأس اون یهود، فراماسونای یهودی دشمن قسم خورده تاریخ و فرهنگ ایران هستن. اصلا با موجودیتی به اسم ایران اینا مخالف هستن. یعنی مخالفتشون به خاطر جمهوری اسلامی و نمیدونم این که شعار مرگ بر آمریکا و این حرف، اصلا این حرف ها نیست. ببینید حکومت قاجار یه حکومتی بود که با کسی مخالفتی نداشت، یعنی شعار مرگ بر آمریکا اینا اون زمان تحریمش میکردن، یعنی بهش حمله نظامی کردن و خاکش رو گرفتن و هرچی این تقاضای صلح میکرد مجبورش میکردن که بخشی از اراضی ایران رو تقدیم کنه. و همچنین حکومت پهلوی، حکومت پهلوی هم یه حکومت صلح طلبی بود و مدرنیسم رو در ایران پیاده کرد و متحد آمریکا بود، کاری به اسرائیل نداشت، اسرائیل به رسمیت شناخته بود. ولی با این حساب اون پروژه تجزیه و نابودی ایران رو اینا همچنان ادامه دادن و در دوره پهلوی هم با وجود اینکه پهلوی هیچ تخاصمی با آمریکا و انگلیس و غرب نداشت، ولی خب مجبور شد بخشی از خاکای ایران رو تقدیم کنه. از جمله مثلا آخرین موردش بحرین بود، منطقه فیروزه در شمال ایران بود، دشت ناامید در افغانستان بود، قسمت هیرمند بود، قسمتی از بلوچستان بود، قسمتی از دشت مغان بود. عرض کنم قسمت‌هایی از اروند و مناطقی در استان کرمانشاه مجبور شد واگذار بکنه. قسمتی از کوههای که در منطقه شمال غرب ایران بود، اون قسمت رو مجبور شد، منطقه استراتژیکی بود، کوه آرارات رو اونم مجبور شد